جمع کرد نگاه در نمیدونه یک زنی معجب شیان دختره که نازنین حسین در بغل کرد رو داری میکنه چون برسم خوابومه کردی سری دانوی بام عرضی دانوی بام برزامنی جدر زینب خبر دارد دست چیزی دختر حسین در بغل گرفت ای زنی مگر سیاه انجا چرا بیشتری این باده بر حسین در دامنت بگرفتنی یک دفعه زن معجزی و سر بالا کرد یکی خود معجزی کنه زینب رو بشنا کرد تو هم خود توجه کرده بشنا که در وقت مردن دست خود به دامنی دراز شد که وقت مردن این دید شما را فراموش من دختری پیغمبرم زینب من مادرم طفلم کسل نمیخوام ای دخترم زینبیام بشوندم دخترش افتادوندم در برش بنادو بردان و سرش از مادر خبری